در ولایت مسکو مقامات انتظامی از بازداشت یک گروه فرامیلی خبر می‌دهد که به تشکیل مهاجرت غیرقانونی شهروندان مشغول بودند. دفتر مطبوعات ریاست امنیتی ولایت مسکو خبر داد که این گروه بر عوض پول حجت‌های تقلبی تهیه کرده مهاجران را غیرقانونی به روسیه آورده است. گفته می شود این گروه متشکل بیش از 1000 نفر مهاجر از جمله مهاجران کره تاجیک را با سندهای قلبکی بر اساس آن وارد روسیه کردند. این در حالی است که روسیه ورود شهروندان تاجیکستان را از 20 مارس سال 2020 با استثنای چند حالت به قلمروش منع کرده است، ولی مهاجران کره با هر راه و واسطه تلاش میکنند وارد روسیه شوند. کریم جان یوروف، حامی حقوق مهاجران کره تاجیک در شهر مسکو، از جزئیات این مسئله آگاه است و قبل از شروع برنامه از او پرسیدم که در حالی که مرز روسیه بر روی مهاجران کره تاجیک بسته است، چگونه این گروه توانسته است بیش از 1000 نفر را به روسیه آورد؟ البته این گروه یعنی که میانراها با دختران زبان یک کرده بودند و خدمات مخصوص روسی رو این برای اون عجایبش در این بود که خود شهر بالاشخه برای خارجیان شهری است که اجازت گرفتن برای اون باید از مقامات روسیه اجازت گیری، یعنی که از FSB، و برای اونها عجایب بود که اون کسالهایی که بیاد تبوبت اومدن آنها رو هم در خود تاجیکستان هم تبوبت کرده میشد و دیدن که در یک مدتی کوتاه زیاده از 1000 نفر به اینجا اومده است و البته آنها زیر شبهه قرار گرفتند. خب کریم جان، آنهایی که اکنون با این راه علیه روسیه آمدند آنها را چی انتظار است؟ نام و نسب آنها علیه در دست مقامات رسمی روسیه علیه است و آنها از پای از روسیه خارج کردن آنها هستند. در همین حال بختاور جمعیف، حامی حقوق مهاجران، از راه و شیوه های دیگری احتمالی که مهاجران را طریق آن با راه فریب به روسیه شاید بیارند هشدار می‌دهد. من از آن خواطر هستم که پس از کشاده شدن راه‌های هوایی بین قرقیزستان و تاجیکستان باز همان راهزن‌ها گوییم هم می‌شود پیدا می‌زنند که با هر فریب و نیرنگ مهاجران تاجیک را از قلمرو قزاقستان به روسیه غیر قانونی می‌درآورند. و همه شما توصیه می‌دهم که به چنین میانه‌روها باور نکنید، زیرا خدا نکرده شما را که دستگیر کردن حتما حبس میکنند و میتوانند که تا 6 ساله شما را حبس کنند. و حالا باز برگردیم به کریم جان یوروف که به مهاجرانی که از هر راه و واسطه حالا تلاش دارند به روسیه آیند چی توصیه میدهد؟ من خوب میفهمم که شرایط حاضر در تاجیکستان خوب نیست، یعنی که جای کاری نیست و از شما خواهش میکنم که کمی صبر کنید، مدت 1 ماه یا تا 2 ماه شاید که راهها گشوده شوند و شما به راه کار با راه قانونی به روسیه بیایید.